یک کمپرسور دو اسب کوپلن داریم. به ظاهر سیلندرها سالم هستند و هیچ خط و خشی ندارن، کاملا صیقلی هستند. حالا از ساعت استفاده میکنیم، دل گیج. وقتی که ساعت میزنیم متوجه میشیم که 1/10 لاغر شده، یعنی خوردگی پیدا کرده. سیلندر خوردگی داره، بنابراین باید بوش سیلندر بخوره. بالا و پایین این بالاشه، نه پایین. خوردگی پیدا کرده، پس بنابراین با دست خطا بهمون میده. حتما باید سیلندر رو چک بکنیم موقع تعمیرات.